سلام دوستان عزیز. یه یخچال 110 است که موتور 220 روش انداختن. خب این یخچال های سیمکشی های به خصوصی داره که از زیر یخچال رد میشه و میره قسمت جلو تایمر اونجا قرار داره. یخچال های قدیمی آمریکاییه، منتها سیمکشیش خراب شده بود، سوخته بود و ما اینا رو در آوردیم و یه سیمکشی جدید کردیم. حالا اینجا دو قسمته که من میخوام شما توجه کنید. یکی این که تبدیل 220 به 110 هست، یعنی موتور 220 انداختیم، یک کنتاکتور 110 ولت اضافه کردیم که موتور با برق 220 کار کنه و ضمناً اتومات و دیفراست هم انجام بگیره. بعد موضوع مهمتر اینه که اگه یه وقتی رفتیم یه جایی مثل این یخچال سیمکشی سوخته خراب شده و خیلی در هم بر همه، میتونید همشو در بیارید و چجوری دنباله سیما رو بگیرید، چجوری پیدا کنید چی کجاست و چطوره. حالا میخوایم اینجا اصل کار اونو توضیح بدیم. خب ما اینجا تعداد زیادی سیم داشتیم که از قسمت پایین یخچال اومده بود اینجا و مقدار زیادی سیم بود که معلوم نبود اینا برای چیه. در حقیقت اینا مال دستگاه یخساز بود، مال گرم کنه دور بدنه بود، مال ترانس بود، مال موتور بود، خلاصه خیلی چیزا بود. منتها خیلی از وسایل این یخچال دیگه استفاده نمیشد، دستگاه یخساز روش نبود دیگه، خراب شده، باز کرده. به هر حال من این تمام سیما رو در آوردم، دیدم وسط سیما که چسب داشت دورش جرقه زده و خیلی جاها سوخته. به هر حال تمام سیما رو در آوردیم و از ابتدا شروع کردیم. به چه صورت؟ ما یه دو شاخ داریم. خب این دو شاخ سیمو میبرد اینجا. من یه ترمینال زدم، ببینید یه ترمینال دوتایی که در حقیقت این دوتا سیم برق رو به ترانس 110 دادم برای برق 110 تولید کنه. و بقیه سیما چه کارش کردم؟ یه دونه از بغل همین 220 برداشتم برای موتور و فن، که فن هم 220 اینجا. خب یه سیم مستقیم از پهلو دو شاخ بردم، یه سیم دیگه آوردم تو کنتاکتور، یه طرف کنتاکتور، و از یه طرف دیگه کنتاکتور گرفتم برای کمپرسور. حالا این کنتاکتور باید با برق 110 روشن بشه که اینجا شماره 210 تو تمام رلایی به این شکل شماره 2 و 10 مربوط به برق 110 هست. حالا این 110 و 220 رو شما مدارش رو دیدید که به چه صورته. حالا این 110 رو از کجا آوردیم؟ در حقیقت این تایمری که قرار داره اینجا، من نقشه سیم کشی یخچالای بدون برفک و تو سیستم آمریکایی تو کانالم نقشش هست و شما میتونید مراجعه کنید اونجا، نقشش به صورت کامل به صورت PDF هم هست. منتها خب توضیح مختصری که عرض کنم خدمتتون به این صورت میشه که یه سیم برق آوردیم و بردیم ترموستات رو چجوری پیدا کردیم؟ ترموستات این بالای یخچال بود و چند تا سیم از اینجا رفته بود که من رفتم داخل، ترموستات رو باز کردم، با اومتر به فیشش وصل کردم و اینجا دنبال سیمی گشتم که به اون فیش راه میده. دو تا سیم پیدا کردم که به دو تا فیش ترموستات راه میداد. خب این دو تا سیم آوردم اینجا، ابتدا به ساکن برق 110 رو دادم به فیش اولی و از فیش دوم و از همونجا بردم داخل ترموستات. از ترموستات که برگردوندم دادم به فیش وسطی تایمر، یعنی فیشی که اینجا شماره 4 شماره 1 این آبی که میبینید برگشت ترموستات، یعنی این یکی اولی رفت ترموستات، دومی برگشت ترموستات که میخوره به فیش وسطی 3 تا پلاتینا. خیلی خوب، از اینجا یه دونه برای موتور برداشتم و یه دونه برای المنت. سیم موتور که گفتیم اینجا وصل میکنیم به رلی کنتاکتور که کنتاکتور رو خاموش روشن کنه. این یه سیم مثبته، پس یه دونه منفی هم از منفی 110 یخچال که اینجاست. اینجا یه فاز یه نوله. خب ما نوله که به همه دستگاه میدیم، یعنی به کنتاکتور میدیم، به تایمر میدیم
و داخل فن 110 و به المنت، به تمام اینا یه نول میدیم. بعد فازی که مدار قدرت ما رو تشکیل میده، یعنی فازی که میاد تو ترموستات، از ترموستات برمیگرده تو تایمر، از تایمر یکی میره برای المنت و یکی برای موتور. حالا این ستا مربوط به پلاتیناست. این یکی باز گفتم نول بیریم، نول برای موتور تایمره که میگیریم. خب تا اینجا مشکلمون خیلی ساده حل شده، ولی خب همین کار وقت زیادی گرفته. به چه صورت؟ مشخص کردن سیما. این که یه سیمی از اتاق داره میاد بیرون، اینجا تعداد زیادی سیم از اتاق داره میاد بیرون، ما نمیفهمیم کدومه. مجبوریم چه کار کنیم؟ باز کردیم داخلشو، سرفیشی که داره میاد برای المنت رو پیدا کردیم، اونجا سیم بهش وصل کردیم، اون سیم رو در آوردیم، اومدیم اینجا با اومتر رو چیز بوق گذاشتیم که ببینیم به چه سیمی اتصال میده. سیما رو که پیدا کردیم، یه فاز و یه نول دیگه، نولش که وصل میکنیم به نول چیز ترانس برق 110، فازشو میاریم اینجا از چیز برمیداریم، از تایمر برمیداریم که وقتی میره رو دیفراست عمل کنه. البته باید یادتون باشه که ترمودیسک هم سر راش باشه، اینا سیستم آمریکایی ترموفیوز نداره. خب یه چیزی هم تو پرانتز خدمتتون عرض کنم، یخچال این شکلی الان این یکی کندانسورش آوردیم بیرون چندین ساله، ولی که اونایی که فابریک موتورش یا دستگاه دست نخورده است، کندانسور زیر شکم یخچاله. چند تا مسئله باید رعایت کنید. یکی که اگه احیانا یخچال رو کرسی میذارین، باید رو کرسی بسته باشه. حالا اگه رو کرسی مثلا 4 تا آجر بذارن زیر پایا ببرن بالا، فن به جایی که بادو از رو کندانسور بکشه و برگردونه، از اون زیر میکشه، کندانسور خنک نمیشه. مسیری که باید طی بشه باید زیر یخچال بسته باشه تو این مدل دستگاه. به هر حال امیدوارم کمکی تونستم کرده باشم.